وحشت و دهشت قرار دارن. مطمئن باشین که حتی به این فکر باشین که برادرای شما به هیچ وجه گردن خم و زبان تسلیمی به یا ندارند و ما روز به روز که ظلم و شکنجه و استبداد از یا را میبینیم، همه روز غرور ماده چند میشه در مقابل از یا. به قسم یا وحشت و دهشت انداختن که و یا برای مردم وعده دادن که عفو عمومی است. عفو عمومی قتل آدم قاتل فتوا میده که نباید تو کشته شود، ولی برخلاف عفو عمومیشون یا کارهای دارن که بیخی از قانون حکومتداری چی که بیخی از انسانیت نیست. ما برای شما اطمینان میتیم. باز هم تشکری میکنیم از کشور اروپا و خصوصا مردم شریف افغانستان که در اونجا حضور دارن. همه روز به خاطر بیبودی مردمشان که بالایشان وحشت و دهشت و ظلم است، جهان سپاس از یا که همه روز مظاهره و تظاهرات دارن. در 3 ولسوالی‌های هندراب ما میبینیم که مبستای از یا مکمل از مردم مظلوم و غریب و ناتوان مردم ولسوالی‌های هندراب پر هست. به نام این نهان حتی مردم در کو، در کارش، در سر مالش، در مسجدش رفتن نمیتونن. تماما میمانخانه‌های مردم، مسجدهای مردم قرارگاه گرفتن. مردم بسیار به تکلیف است. ما منتظر هدایت بزرگای خود هستیم، ببینیم که به یاری پروردگار چیزی که هدایت دادن انشالله اجرات میشه. ناگفته نماند فصل تازه مقاومت در برابر طالب‌های مزدور به عنقریب شروع میشه. اطمینان میتیم براتون که یا محو نابود میشه. نعره تکبیر!